اسپویلر داریم. این نمرات فصل اول پسرانه و این نمرات فصل چهارمشه که یه سقوط عجیبی و از شروع سریال نشون میده. ولی این اتفاق چرا افتاده؟ خب اول بذار یه زمینه سازی کنیم. سریال دوز چند ماه بعد از پایان اونجرزی اومد که میشه گفت پایان قهرمانای کلاسیکی مثل مرد آهنی و کاپیتان آمریکا بود و اینجا بود که هیچ خلایی توی ژانر ابرقهرمانی ایجاد شده بود و چند ماه بعد پسران منتشر شد که باید بگم این سریال از اول اصلا سعی نکرد خودشو مارول شماره 2 نشون بده، بلکه برعکس توی همون 10 دقیقه اول متوجه میشیم که 180 درجه با مارول فرق داره و یه سریال ضد ابرقهرمانیه. یه چیز خیلی جدیدی بود توی اون زمان و باعث شد که خیلی معروف بشه به خاطرش. و در کنار همه اینها این سریال فوق‌العاده خود سیستم سیاسی و حتی مارول رو مسخره میکرد که باعث شده بود یک چیز جدیدی رو وارد این ژانر بکنه. خب اگر بخوام خیلی عمومی صحبت کنم، بعد از تماشا کردن کلی سریال مختلف، یه چیزی که متوجه شدم معمولا فصل 4 ساخته میشن به عنوان فیلر. یعنی چی؟ یعنی اینا میان تا یه سری سوراخ‌ها و چیزایی که تو داستان بوده رو پر کنن تا بتونن یه فصل 5 فوق‌العاده قوی رو درست کنن و اینجا به احتمال زیاد همین اتفاق داره میفته. اما یه مشکلی که هستش، این سریال اونقدر مشکل و این چیزا نداشت که بخوان تو فصل 4 درستش کنم، به خاطر همین خودشون اومدن این سری مشکل درست کردن. یه چیز دیگه ای که پسران رو خیلی محبوب میکرد این بود که همیشه هر چیزی که سریالای ابرقهرمانی داشتن رو نقض میکرد، از خشونت گرفته تا خودخواهی های فوق‌العاده زیاد هیروها که خب منطقی تر و انسانی تر بود و این که مشخصا نمیخواست بخشی از سیستم باشه و این الگوریتمو تا فصل 3 خوب پیش برد. اما از اونجا به بعد مشخصا هدف سازنده ها تغییر کرد و آخرای فصل 3 سریال پسران تبدیل شده بود به بخشی از سیستم و این توی فصل 4 خیلی مشهود بود. مثلا خط داستانی فرنچی که داریم که عاشق کالین میشه و آخر میگه خانواده‌شو کشته و خودشو معرفی میکنه به پلیس، اصلا هیچ منطقی نداره. چرا؟ چون توی تمام صحنه‌هایی که ما کالین رو میبینیم هیچ ریاکشنی نشون نمیده این کاراکتر، یعنی هیچ تلاشی نمیکنه که ما بهش اهمیت بدیم و حتی تو صحبتاش با فرنچی هم اون عشقی که مثلا بینشونه رو ما نمیبینیم. خب حالا شاید بگین که کالین زیاد بهش اسکرین تایم ندادن و زیاد تو سریال نبود تا قشنگ بتونه شخصیتشو نشون بده، که اینم درست نیست. چرا؟ چون تو فصل اول رابین که دوست دختر هیوی بود کلا 10 دقیقه بیشتر تو سریال نبود، اما از همون ثانیه‌ای که وارد سریال شد کاراکترش جوری پیش رفت که مخاطب توی چند دقیقه ازش خوشش بیاد، در حدی که وقتی که قطار الف از زمین محوش کرد من نه تنها شوکه شده بودم بلکه طی اون سیزن خیلی ناراحتم بودم واسه هیوی. یکی دیگه از مشکلات کاراکتر آنی یا همون استارلایت خودمونه که تا خود سیزن 3 قابل تحمل بود و حتی بعضی جاها آدم ازش خوشش می اومد و دلش میخواست که طرف موفق بشه. ولی پسر توی فصل 4 قشنگ تبدیل شد به یه دونه اکتیویست که فوق‌العاده خودخواهه و به هیچ که اهمیت نمیده. حتی هیویی که تو این 3 تا فصل خیلی با هم ارتباط خوبی داشتن، یعنی اینجوری بود که هی پشت سر هم گند میزد و تو مقابلش با فایر کرکر و این چیزا کارای اشتباه انجام میداد، ولی تا بوچر رو میدید یهو تبدیل میشد به یه فرد حق به جانبی که همه کاراش درسته و بوچر بدترین آدمیه که اونجا وجود داره، که خب مسلما ایده خوبی نیست چون بوچر تا الان کاراکتر محبوبی بوده بین همه و نمیدونم چرا اینقدر این نویسنده علاقه داره این دوتا با هم دیگه جنگ داشته باشن. همونطور که اشاره کردم حتی ارتباطش با هیوی هم خیلی بد بود، یعنی بعد از اون اتفاقایی که واسه هیوی افتاد وقتی که بتمن سریال پسران اون کارا رو باهاش کرد و بعدم هیوی اومد با کپی استارلایت ارتباط داشت، استارلایت تصمیم گرفت که همه چیو بندازه گردن این بدبخت، حتی چیو نمیدونست و این فاصله خیلی بیشتری بین خودش و بیننده ها بندازه که اصلا هیچ جوره درکش نمیکنم. نمیدونم این تصمیم بازیگر بوده یا تصمیم کارگردان بوده که همچین کارهایی انجام بدن.
اگر نمیدونید از جهان پسران در حال حاضر 2 تا سریال داریم. یکیش که خود دبویزه، یه دونه هم که جنویه که یه سری کاراکتراش توی سریال اصلی هم هستن و سریال بدی نبود آخرین باری که تماشاش کردم. و خب کلا هدف اسپینافا اینه که پول بیشتری در بیارن که مشکلی نداره تا جایی که هدف اول داستان باشه. مثلا بتر کال ساول یه اسپیناف بود از سریال بریکینگ بد که به نظر یه سری از طرفدارا حتی از سریال اصلی هم بهتر بود، اما معمولا این اتفاق نمیفته. مثلا مردگان متحرک تا الان 7 اسپیناف داشته که من بیشترشو تماشا کردم و مشخصا چیزی که معلومه اینه که داستان تکراری میشه، بیمزه میشه و در آخر مشخصه که فقط پوله رو میخواستن و این اتفاق به احتمال زیاد واسه دبویز هم میفته، چون الان حداقل 3 تا اسپیناف قرار ازش ساخته بشه که با این وضعیت سریال سازی و این کیفیت فصل 4 امید زیادی بهش نرم و فقط امیدوارم که حداقل سعیشون رو بکنن یه چه قشنگ و خلاقی درست کنن. متاسفانه جدیدن یه اتفاق رایجی داره میفته که فیلمسازا و کارگردانا در مقابل انتقادات طرفداراشون یه جواب خیلی زننده میدن و اونم اینه که این سریال و فیلمو من ساختم و اگه با تفکرات من مشکل داری اصلا نبین سریال و فیلمو، که تو تجارت هم بهش میگن بد بیزینس که به معنی انجام یه کاری اشتباه و مضر واسه تجارت خودته. و خب کارگردان پسران یعنی اریک کریپکه همین کار رو انجام داده. توی آخرین مصاحبهش با یه پادکست ازش راجع به انتقادات به فصل 4 سریال پرسیدن و اینکه چرا انقدر از تفکرات چپگرایانه حمایت شده و خب جوابش این بود که خودشون نویسنده ها اینجور تفکرات رو دارن و ازشون پشتیبانی میکنن و به صورت ساده گفت اگه کسی اینجور تفکرات خوشش نمیاد میتونه سریال رو نبینه، که خب خورده ناامید کننده است اما غافلگیر کننده نیست به هیچ وجه، چون این اتفاق بارها و بارها همه جا افتاده و باید به نظر میاد بهش عادت کنیم.